الله سبحانه و تعالی را وصف میکنیم، چه خیلی که الله تعالی خود را وصف کرده است. زیاد هم نمیکنیم، کم هم نمیکنیم، تغییر هم نمیکنیم، تحریف هم نمیکنیم، کیفه هم نمیگوییم، چه خیلی نمیگوییم. الله تعالی خبر داده است که الله تعالی میشنود. ما نمیگوییم که چه خیلی میشنیده باشد. ما میدونیم که الله تعالی سخنی که در قلب است از وی آگاه است. سخنی که پس در داخل یک حجره میگویید همسایتان نمیشنود، الله تعالی میشنود. یعنی صفتهای الله تعالی صفتهای کامل است و صفتهای مخلوقات مانند نیست. بله مخلوقات هم میبیند، بنابراین الله تعالی که لیس کمثله شیء، چیزی مانند الله تعالی نیست، چیزی مثل الله تعالی نیست. و هو السمیع البصیر، و او شنوا و بینا هست. گفت و ما هم شنوا ما هم بینا هستیم، لیکن این شنوایی از اون شنوایی فرق دارد. حضرت عایشه رضی الله عنها میگوید زنی آمد در ما را کوفت. پیامبر صلی الله علیه و سلم بر آمدند. اون زنک اصلا به پیامبر صلی الله علیه و سلم شکایت میکرد شوهری خود را، میگفت که شوهری من مرا زیهار کرد. زیهار در زمان جاهلیت طلاق بود. تو به من مانند مادرم هستی، میگفت همین طلاق میشد. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم من همه قدر میدونم که تو به شوهرت حرام گشتی. اون زن شکایت میکرد، چخیل میگفت من پیر شدم، من این قدر سال همراه زندگی کردم، اکنون در زمان پیری مرا طلاق میدهد. پیامبر صلی الله علیه و سلم من همین قدر میدونم تو به زنت حرام شدی به شوهرت. و میگفت که من به کی شکایت کنم؟ اگر به تو شکایت کنم و اگر فایده نداد تا که به الله تعالی شکایت کنم. حضرت عایشه میگن که سبحان الذي سمعه الاصوات، پاک است آن اللهی که شنواییش تمام جا را فرا گرفته است. قسم به نام الله تعالی من در پشت در با تمام وجودم گوش میکردم که این زنی بیگانه به شوهری من چی میگوید نمیشنیدم. الله تعالی از بالای 7 قبض آسمان شکایت این زن را شنوید و آیت نازل کرد. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع تحاوركما. سوره مجادله نازل شد. الله تعالی شنوید سخن آن زنی که به الله تعالی شکایت میکرد. الله تعالی محاوره شما، صحبت گفتگوی شما رو شنوید. گفت الله تعالی آیت نازل که حضرت عایشه ممکن من در پشتی در بودم نشنیدم، الله تعالی از بالای 7 قبض آسمان شنوید. ببین ما هم شنوا ما هم بینا، ولی بینایی ما حد دارد، شنوایی ما حد دارد، اما بینایی و شنوایی الله تعالی حد و حدود ندارد. او تمام مخلوقات را احاطه کرده است. صفات های الله تعالی کمال است.